علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. من خواهرتون از تاجیکستان میخواستم از برنامه خوب شبکه جهانی صالحان استادگذاری بیان کنم و به همه شما صدای بزرگواری شبکه‌های توحیدی الله مهربان ثابت دنیا و آخرت و مسیح کنند و الله مهربان شما را حفظ کند و هرگز بیمار بزرگوارمان سلیمانی را الله مهربان شفای کامل نازل بیاد و حفظشان کند و نگهبانشان باشد و به همه شما صدای بزرگوار شبکه‌های توحیدی ثابت دنیا و آخرت را آرزومندم. الله مهربان در جنت در مجلس پیامبرمان صلی الله علیه و سلم باشید برای الله جمعمون را جمع گرداند. اللهم آمین. جزاک الله خیر از صدای بزرگوار. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. به نام پروردگار که من عبدالله را یکتاپرست کرد، به نام پروردگاری که من را از راه باطل به راه حق هدایت کرد، به نام آن پروردگاری که انسان را از یک مشت خاک آفرید. سلام، من عبدالله هستم، 35 سال دارم، تاجیکستان. اولین شخصی که اسلام ناب را قبول می کند، من خواستم بگویم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد عبده و رسوله. لا اله الا الله محمد رسول الله. اکی انصاری، من شما را دوست دارم و 6 ماه می شود که شیعه و سنی را مطالعه می کنم. من شیعه بودم و اسلام ناب را قبول کردم و موحد شدم. 6 ماه می شود که من شما را تماشا میکنم و ذیق بودم که کدام این حق بوده است که واقعا سنی حق بوده است. و قل جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. ای قلبینی، این را بدان، من از پشت اکی انصاری دفاع از ناموس پیامبر صلی الله علیه و سلم خواهم کرد و این را بر تمام جهات پخش کنید تا اینکه بدونند که عبدالله موحد یکتاپرست شد. خدا حافظ. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عبدالله هستم از تاجیکستان. استادی بزرگوار آقای انصاری، من شما را خیلی دوست دارم و این دعوت های جالبی که شما برای ما مسلمانان تاجیکستان پیشنهاد کردین، واقعا چه جهادی در راه الله کردین و از درگاه الله ذوالجلال خواهان این هستم که شما را با مجاهدین و راه الله را شما گرفتید
با شهدا و صدیقین و صالحین در جنت الفردوس جاویدانه جایتان بگرداند. و از درگاه الله ذوالجلال خواهان این هستم که دشمنان شما را خوار و ذلیل بگرداند. و ما فهمیدیم که اهل تشیع کی هست و کانال های اونها را ما تماشا میکردیم و اون مشرک ها را و این بدبختان دشمنان اسلام را فهمیدیم. خداوند شما را حفاظت بکند. و این شیعه اهل تشیعی که ما امروز مشاهده میکنیم اونها چه انسانهای بدبختی هستند که با مقدسات ما با اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم دشنامهای قبیح میدهند که اونها از چارپاها در بی‌عقل‌تر هستند که خداوند در کلام خودش می‌فرماید اینهم کالانعام بل هم اضل سبیلا. اینها از چارپاها هم بی‌عقل‌تر هستند. اینها هیچ فهمیش درکی در اسلام ندارند، بلکه اینها نمیدانند خودشان کجا رفته ایستادند. اینها راه حق را گم کردند، بلکه اینها ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم و علی ابصارهم غشاوه. واقعا چشمهان اینها را مهر زده و گوشهای اینها و قلبهای اینها دیگه اینها راه حق را و راه اسلام را دیگه اینها پیدا کردن نمیتوانند. واقعا این در تاجیکستان ما میبینیم که اینها چقدر بالای مسلمان ها فشار میدهند. تمام این فشارها بالای مردم مسلمان اینها کرده ایستادند. و از درگاه خداوند خواهان این هستم که این دشمنان اسلام را اینها بغیر از ضلالت پستی دیگه هیچ نیتی و بهبودی اسلام ندارند. اینها اصل مطالب اینها این هست که اینها یریدون لیطفئوا نور الله، چون پروردگار در کلام زیباش میفرماید اینها میخواهند نور الهی را از بین ببرند و هرگز نخواهند توانید، چون که الله وعده الله است. الله وعده کرد مانند بندش خلاف نمیکند. وعد الله لا یخلف الله وعده ولکن اکثرهم لا یعلمون. الله تعالی که وعده کرد و وعدش میایستد. انشاءالله این دشمنان اسلام، این دشمنان قرآن، این دشمنان صحابه، این دشمن مادرمان حضرت عایشه رضی الله عنها، انشاءالله اینها نصف نابود میشوند. و از درگاه خداوند ذوالجلال خواهان این هستم که خداوند با شما صبر جمیل، خداوند با شما توفیق بیشتر عنایت بفرماید که تا ما مسلمان ها و مسلمان های تمام جهان را بیدار کرده ایستادید. و این را گفتنی هستم برادرم محمد انصاری استاد بزرگوار و میخواهم 4 مصرع شعر در وصف شما بگویم و با شما خداحافظی کنم. الها خرم و فرخنده باشی، چو گل خندان چو ماه تابنده باشی، و بخت و والدین و جمله خیشان به نام خاص خود محمد انصاری جان زنده باشی. سلامت باشی استاد بزرگوار. از درگاه الله ذوالجلال خواهان این هستم که خداوند ما و شما را داخل جنت بگرداند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نام من عنایت الله از تاجیکستان. حضرت اگر از راجونو امیتا گفتنیم که اگر امیتا تامی پرزیدنت تاجیکستان نومالی رحمان طاغوت نباشد در روی دنیا دیگه طاغوت وجود ندارد. از راجونو بعد شما در
ممکن در فکر باشد که چرا ما خاموش میشویم، ما را میپروشند، رمولای خود ما را میگیرند. اگر ما سخن حق بگیم حضرت جان ما را سلفی حزب تحریر وهابی گفته میبرند، در کنج ترمه 25 سال ترمه میکنند حضرت جان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران شنونده و تماشابین شبکه جهانی وصال حق، پیش از همه اظهار سپاس و مننت‌داری میکنم از برادران و کارمندان شبکه جهانی وصال حق که ما را دستگیری کردند و ما مردم تاجیکستان را فراموش نکردند. برادر از تاجیکستان هستند. خواستم سخنها بسیار است، در اندک مدت خلاصه کرده به گوش مردم تاجیکستان و جهانیان برسانم. خلاصه برادران عزیز، یک بار ما مرگ و جنازه دولتی را که دین و مذهب را از جامعه بیرون انداخته بود با چشم سر دیدیم، اما متاسفانه امروزها در کشور ما که دولت دموکراتی است باز دوباره همان تبلیغات ضد دینی دارد به ذهن جامعه ریخته می شود. عالمان و داملاهای هم حقگوی را از دین خدا دفاع می کرده اند و از اسلام ناب صحبت می نمودند و اغواگر و فتنه‌گر بودن متهم می نمودند و برای همیشه بستن دهان ایشان کوشش می کنند و بعضی دامولانماهایی که درباره اسلام معلومات کافی ندارند و حتی بعضیشان قرآن را هم درست تلاوت کردن نمی توانند صاحب منبر و پیشوای دین قرار می دهند. خلاصه سعی و تلاش دارند که سطح فهمش مردم را نسبت به دین اسلام نهایت محدود و تنگ بکنند و مردم از اسلام حقیقی جدا شوند و بیگانه شوند و اینچنین قانون‌های ضد اسلامی را بر بالای مردم مسلمان به طور اجبار تحمیل می‌کنند و نمی‌گذارند جوانان از 18 ساله پایین برای ادای فرایض دینی به مسجدها روند و عبادت کنند. هر کس اگر فرزند خردش را به مسجد برای ادای نماز ببرد موافق قانون مجرم حسابیده می‌شود و باید جریمه آن را سپارد و اینچنین اگر کسی یک نفر را به خاطر خدا تعلیم قرآن بدهد جزایش زندان است. و باز بالای این همه افراط‌گرایی جنگ علیه ریش و حجاب را به راه انداختند. حجابی که برای ملت ما علاوه بر منسوبیت دینی داشتنش منسوبیت ملی هم دارد. به وارون این می‌بینیم که همیشه بازار فسق و فحشا را گرم نگاه می‌دارند و به ظواهر فریبنده تمدن غرب چشم دوخته مکاتب و مدارس و خیابان‌ها را با یوب کپوش‌ها و نافلوچکان زیب و زینت می‌دهند و با این همه کامرانی و هوس بازیشان گمان میکنند که کشور ما پیشرفت میکند و متمدن میگردد و این چنین مردم را با این طریق گول میزنند که دین اسلام جز اعتقاد باطنی و پند و اندرز و تربیه اخلاق چیزی دیگری نمیباشد. و همین خاطر حق دخالت کردن در امور دولتی و اجتماعی مردم را ندارد و تنگ نظرانه گفتنی اند. وقتی جامعه دیندار و مذهبی باشد ما هیچگاه ترقی و پیشرفت کردن نمیتوانیم. خلاصه عین همان اشتباهایی را که کمونیستان کردند باز دوباره تکرار کرده ایستادند. حالا آنکه دین اسلام هیچگاه بر پیشرفت جامعه و علم و هنر رخنه ایجاد نکرده است و نمیکند. در آخر به همه شما گفتنی هستم که هوشیار باشید، از خواب غفلت بیدار شوید. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله. Sephora.
السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بنده از تاجیکستان هستم. پیش از همه اظهار تشکر میکنم از شما کارمندان شبکه جهانی وصال حق که با برنامه‌های پرمعنا و پرمفهوم خود ما را میفهمانید و از احکام و ارکانهای شریعت ما را با خبر میکنید و ما باشیم به صبرانه در پی شنیدن و تماشای برنامه‌های شما هستیم و از شما اظهار تشکر میکنیم که با این ویژه برنامه‌ای که تاجیکستان دردها و آرزوها هست که برگزار میکنید هر چهارشنبه، که این چهارشنبه که این ویژه برنامه درباره روند شیعه در تاجیکستان بود که با این برنامه زیبای خود که مردم تاجیکستان را بیدار کردید از خواب غفلت و فهماندید به اونها. خیلی سپاسگزاریم از شما و به مردم تاجیکستان گفتنی هستم که بیدار باشند، از خواب غفلت برخیزند که شیعیان رافضی در تاجیکستان دارند مردم را به طور پنهان دعوت میکنند و این شیعیان باشند با این دسیسه ها و فتنه های خود دارند امروز در جامعه کنونی تاجیکستان دعوت و تبلیغ های خود را برده ایستادند و این فتنه ها و این قانون های ضد شرعی که هست در تاجیکستان برآمده ایستاده است از جانب حکومت داران. این البته دست همون شیعیان رافضی و تبلیغات آن همون ها می باشد و مردم تاجیکستان شما بیدار باشید، از خواب غفلت برخیزید که امروز این دشمنان دین، این دشمنان صحابیان رسول الله صلی الله علیه و سلم دارند جوانان را به این مذهب شیعه‌گرایی دعوت کرده ایستادند و جوانان تاجیک را از که ما اکثر مردم تاجیکستان سنی مذهب هستیم به مذهب شیعه دعوت دارند و جوانان را بی‌راه کرده ایستادند و برای شما برادران و کارمندان شبکه جهانی وصال حق خیلی اظهار تشکر میکنیم که این گونه برنامه‌های خوب و رنگین شما ما را روز تا روز بیدار کرده ایستاده است و به صبرانه در پی تماشا و شنیدن برنامه‌های شما، سخن‌های گوهربار شما هستیم و میمانیم. انشاءالله ما شما را دوست داریم و بر شما خیلی احترام قائل هستیم و نسبت شما خیلی محبت داریم. الله حافظ و نگهبان شما باشد و بر علمتان بیفزاید. آمین. سلام. Как его Шура говорит, заработать можно только геморрой, а большие деньги можно только السلام علیکم و رحمت الله. من یک خواهر شما از تاجیکستان. پیش از همه با شما طوری می‌نداری بیان می‌کنم که صدای ملت مظلوم تاجیک را شنیده بی‌طرف نماندید. طولی چند سال بود که با شکایت کردن نمی‌توانستم. از سببی که حجاب در مکتب‌ها و دانشگاه‌ها ممنوع است، ما سرهای خویش را می‌پوشانیم ولی تماما کامل نیست
و با حجاب مانند هم نیست. با وجود این همون ناکامیلی که است، باز هم ما را اجازه نمیدهند. بار خواستم کمتر هم باشد حجابم را کاملتر بندم، ولی متاسفانه از دست راندند. و دولتمردان توجیه گفتنیم که خیلی برایتان متاسفم، چرا پیش از آن که به حجاب ورود و دیگر ارکان دین کارگر میشوید، سراور پیش رشوه و دستاوردی را بگیرید. زیرا نسلی که به وای رسیده ایستاده است قریب 90% دستاورد میباشد. سبب آن است که استادان مکتب و دانشگاه‌ها سبحان الله بها را با پای میمانند. خواننده‌ها باشند به این رفتار آنها عادت کرده علم موسیقی پسستند و باور دارند که چه خوانند یا نخوانند بهای خوب میگیرند. خواهش میکردم از دولت مردمی توجیه که پیش از آن که به حجاب ورود و دیگر بیشتر به ظاهری که کارگر میشوند به این اهمیت خیلی بزرگی هم دارد. زیرا آینده از جوانان وابسته است و جوانان وقتی که بیکار بشن هیچ وقت آن دولت پیشرفت نمیتواند. و در آخر از شبکه جهانی بسیار حق خیلی هم میناداری خیش را به این شبکه بیان میکنیم که واقعا هم ندای حق و حقیقت میباشد و از درگاه خداوند متعال برایتان خواهم که چی مقصدهای پاک و نجیبه که داشته باشید خداوند برآورده گرداند. و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من محمد هستم از تاجیکستان. درباره خواندن روش نماز پنجگانه ما در مقصد تاجیکستان وقتی نماز خواندن بخواهیم که رفع ادین کنیم در نماز همون و پامون با پای برادرامون بچسبونیم صفت در کتف با کتف و مقصد پاچه همون طبق سنت اگر پاچه‌های بروکمون کلته باشد اگر ما را سلفی گفته بدبینی میکنند و پایهایشون رو و کتفهایشون رو از تن ما دور میکنند که تا که ما در صف جیج نباشیم و ما را مقصد در نمونده سلفی و خیلی گفته مذاق میکنند. مقصد ایبر ما دور میشه و بعد ما مقصد میگیم که بعد نماز فرض بود کردن باید که آدم خودش تسبیح بگردونه و دعا کنه و بخیزه سنت شبت بخونه یا که در خونش بخونه او مقصد کاری او همه که انا شما سنتتون نمیخونین انا شما چی با دعا نمیکنین مقصد شما یکم گروه شبیسین شما فید نمیخواهین در بین ما اما خیلی گپوی مقصد بسیار دقالش بچه ما میگن ما را مقصد در همه جا سلفی نمو کرده مقصد بدنو میکنند. ما هم میخواهیم که ما طبق سنت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نماز بگذاریم و به حضور و گل نمازهای خودمون را ادا کنیم. ما با همه برادران اهل سنت برادر هستیم. ما نه سلفی ما سلفی چیه نمیدونیم که ما را همچنان سلفی نمو کردن ما را مقصد ای معرکه گویا که دور کردن دیگه گپی ما را حتی گوش هم نمیکنن که حتی او گپ نزد که او عقیدت و ایران میکنه ترا میکنه سلفی. هرچی که ما میگیم که برادر تا پوچه تا کلته کن از بجیلک پود و در صف نماز باید با یکدیگر زیج باشیم. ما ریش باید داشته باشیم و باید که دوی سه دعا بعد نماز هم نکنیم و مقصد سر قبرستان اگر رفتیم مقصد برای عبرت گرفتن بریم در قبرستان های شیشته آیت نخونیم. همین گپا را به برادرای مقصد تاجیکان هم میگیم. ما را سلفی گفته مقصد هم خیلی مینوی دید میکنند. اگر ما هم یکم
گروهی نیستیم. ما یکم جو سرجم هم نشدیم نسبت یا یکم تیوری بینیم و یکم بدبینی بینیم و یکم مقصدی غرضی هم نداریم. حتی اگر قبول نکنن لااقل ما رو همچنین مقصد شما از شبکه همین نمودای مقصد طبق 4 مذهب نماز خوندن و مقصد سنت های صحیح بودن رسول الله صلی الله علیه و آله پیشنهاد کنیم که ما بین یکدیگر اختلاف نشه و ما رو بدبینی نکنن. ما مقصد برادر یکدیگر هستیم، همه در یک صفیم. ما الله یک و یگانه را پرستش میکنیم و هر چی که بخواهیم الله میخواهیم. سلام علیکم برادر گرامی محمد انصاری. میخواهم که شما نماز رو خودتون بخونید، هم تنهایی هم جماعت شده، مقصد برای یاد دادن برای مردم تاجیکستان پیش درو شده خودتون نماز جماعت بخونید که مردم ببینن که مقصد همین مقصد به شما اعتقاد دارن، شما را گوش میکنن. و اگر یک کس دیگه باشه میگه اون اوش سلفیه بوده، مقصد بون شاید که امو فکر اندیشه خچونده بروند. شما خودتون پیش بدروین و برادرای دیگه از قفوتون مقصد یک نماز جماعت مقصد بخونین برای سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم و در شبکه پیشنهاد کنین. هر یک مقصد یک شبونه روز ده یک وقتی معین ده، مقصد نه دیر نه بر وقت، شبونه ده ساعتای مقصد تقریبا 9 مردم از کور میوین در گرد تلویزیون میشینن. 6 هم را تماشا کنن و بدبینی یکدیگر را کم کنن. و خیلی سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر محمد انصاری، ممنون عزیزم محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شبکه جهانی صالح حق، استادان مهربان، از شما احترامانه خواهش میکنم که صدای من را پخش کنید. من 1 ساعت پیشتر در شبکه یکم تلویزیون تاجیکستان دیدم که زنان حجابدار و زنان مسلمان را تحقیر میکنند و به مأمورین دستور میدهند که این حجاب اینها را از سرشان بردارند. قسم به خدا این حجاب در اسلام جایگاه خاص خود را دارد که در قرآن کریم به دستور مستقیم خداوند آن را برای زنان مؤمن وظیفه شرعی قرار داده است. در آیه خداوند در قرآن در آیه 59 سوره احزاب خداوند می‌فرماید این چنین دستور صریح و روشن دیگری نیز در سوره نور آیه 30 و 31 از سوی خداوند رحمان به این صورت آمده است. آیا شما این قرآن را انکار میکنید؟ آیا شما از این سطر چی دیدید، چی کمبودی دیدید که ما مسلمانان را نمیمونه که ما سطر کنیم؟ آیا شما میخواهید که ما مثل شما دهیوس باشیم؟ آیا شما میخواهید که ما دخترام و زنام و فرزند و مادرامون مثل شما لیچو کنیم، پیش بر هوی باشد؟ قسم به الله ما هرگز این را نمیخواهیم که این چنین شود. پس ما گفتن نماند که حجاب دستور الهی است که هر زن مسلمان برای رعایت آن مکلف شده است و طبق آیه مذکور و اجماع علمای اسلام حجاب برای هر زن مسلمان فرض است. این فرض الهی است و اطاعتش خواهیم کرد.
انشاءالله ما این را اطاعت میکنیم. اگر شما هرچند که این را نخواهید، این فرض الهی را نخواهید، هرچند که شما اگر کافر شده باشید، از دین اسلام روی گردونده باشید، ما انشاءالله رو نگردوندیم و رو نمیگردونیم انشاءالله. حجاب یک امر و دستور الهی است، نه فرموده یگان مولا یا ایشان، و هر حکمی که از جانب خداوند رحمان آمده باشد حتما دارای حکمت است که ما میتوانیم که بعضی از اینها را مطرح کنیم. اما این حجاب این چیزی هست که این ناموس ما مسلمانان است، ناموس ما مسلمانان. ما نمیخواهیم که مثل شما و بدبختان زنان ما پیش در و کرتاهای تنگ و همه جاش دیار باشد. قسم با الله این را هرگز ما نمیخواهیم. این شمایی که سبب ناآرامی، سبب ویرانی خواجگی ها میشه، شما سبب ویرانی آیله ها میشه. یک زن اگر شما سطرش از سرش بگیرید، اون شوهر او را حتما او را بیرون از در میکند. به خاطر ناموسش ما مسلمانان ناموس داریم، مثل شما دهیوس نیستیم. از دین روی گردوندید، مرد در شما. خداوند شما را خار کند. خداوند در رو پیغمبر میفرماید که الدیوس لا یدخل الجنه، دیوس داخل جنت نمی شود. این مأمورین، شما از خدا بترسید، شما از خدا بترسید که روز قیامت در پیشگاه خدا با قدم رو با خدا و با رسولش روبرو میشید. سبحان الله، این چی کار شما کردید؟ این همه اینها را، این سبب ناآرامی وطن، سبب ناآرامی ملت، سبب این همه ویرانی از این وابسته به این آقای رحمانوف است. آقای رحمانوف از این کار دست کش. نخواه که بازار صابی به خاطر این مقدسات این همه مسلمانان را سخنان ناسزا گفتنش تو برای او قصر هدیه کنی. این از خدا بترسی، از این کاری که اگه تو دست بکشی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Установи приложение Тинькофф Инвестиции, пройди бесплатные уроки и получи акции в подарок. Кэшбэк до 30% рублями. Зарабатывай и экономь с картой Тинькофф Блэк. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما هستم از شهر قرغان‌تپه، جمهوری تاجیکستان. میخواهم این صدای ما را در برنامه زنده پخش کنیم. میخواهم در مورد ناعدالتی این ظالمان چند مطلب را بیان کنم. در تاجیکستان ثروتمندان بیگناه هستند و کمبغلان گناهگار. مثال ملاها را متهم بر زنا کردن زندانی کردن و بعضی ها برای تبلیغ دین زندانی کردن. اما منصبداران یعنی کارکنان دولتی خودشان در هر کاری که خواهند میکنند. مثال یکی از کارکنان حاکمیت با لقبی نصرت بیتوسید میگوید که من 104 دختر جوان باکیره را تجاوز کردم. وقتی که شراب می نوشم مست می شوند،
خودشان نقل میکنند گناهان خودشان را با افتخار، بلکه بین همدیگر با رئیس شهر فرغان‌تپه برادر عروسی رئیس جمهور تاجیکستان با نام حاجی امرالله رقابت یعنی مسابقه دارند در زنا با دختران تا 12 ساله. آیا اینها ناموس ما و رئیس جمهور نیست؟ و حال آن که چنین رئیس های ظالم بسیارند. تا به کی خلق تاجیک سکوت میکند؟ ما دیگر از مرگ نمیترسیم. جان ما را فدای اسلام میکنیم و خواهران اسلامی را دفاع میکنیم انشاءالله. من میخواهم که این کتابی کنستیتوسیا یعنی سرقانون ظالمانه جمهوری تاجیکستان پاره کرده به آتش کشیده شد. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.